شونه خیلی خوبه. میدونم الان سال 2023 داره تموم میشه و تو هنوز میخوای یوتیوب شروع کنی و نکردی. سبک فان خیلی دوست داری ولی تو ادیتش موندی. چون حق میدم خیلی ادیت سنگینه. هممون میدونیم که میخوای یکی از بهترین راه‌ها برای جذب توجه مخاطباست و ایجاد ارتباط تو با اونا. نمیدونیم چجوری بعد از و این دور کوفت و زهر ما را استفاده کنیم تا مخاطب سیکمون رو نزنه و بره ویدیوی بعدی ببینه. همین کانتنت برای این ساخته شده که به شما کمک کنه و امثال شما کمک کنه. فهمیست نرم افزاری که ازش استفاده کنیم پریمیر. حالا من ورژن 2019 رو دارم چرا قدیمیه. این سوال داری میپرسی اون کار رو بندازه و سخت افزار آنچنانی نمیخواد. یعنی دیگه هم بخوای داشته باشه. اینها توی جنبه‌های مختلفی بسته‌بندی و حتی توی ویدیوهای آموزشی هم قابل استفاده نمونه‌اش هم میتونید ببینید کانال اسکیل ویدیوهاش به دلیل سرگرم کننده نبودنش مثل قبلا نیاز چقدر کرد. البته بماند که یوتیوب داره به 7 روش سامورایی ویدیوها رو می‌بینه. ما دنیای بزرگی داره خیلی پایمالی نمی‌کنم دارم جدی میگم. ولی با این حال یوتیوبرهای تازه کار فقط از چند حالت محدودی از این ما استفاده میکنن. یکیش همون تمام سفر هزار بار لعنت باشه خیلی کم میشه دید توی ویدیوهایی که حرفه‌ای ها میسازن ازش استفاده بشه. من که خودم به شخصه شاید یکی دو مورد دیده باشم تا شاید هم توی ویدیوهایی دیده باشم که طرف اصلا ویدیو یعنی تصویر خودشو نداشته باشه توی ویدیو. این یه قسمتی از ویدیو رو میگیره همینطوری پلی میشه. باز اینو میشه تغییری داد تا جذاب‌تر بشه. توی ادامه بهتون میگم. فقط از افکت صدا استفاده میشه. فقط خلاصه بعد یه کارش بکنین دیگه. فقط افکت صدا جواب نیست. از یه همینجا فکر کرد تموم میشه. نه تو باید همین الان لایک، ساب، شیر، کامنت رو بکنین. خب برای استفاده از میخوام و چند نکته رو در نظر بگیرید. ببینید مخاطب از چه طنزهایی سبکش میاد بتونه با ویدیو ارتباط بیشتری برقرار کنه. مثال هم اگه بخوای یه ویدیو آموزشی یهو نباید از این میم پادکست های استفاده کنه همینجا داره بده میشه. اینها رو با توجه موقعیت پیش اومده تغییر بده. مثلا یه مورد بود سوژه داره یه حرف میزنه و از همون اولش میشه به کلیه شدن. من نمیدونم چه ربطی به من داره و این خب هم مخاطب و ذهنشو سردرگم کانفیوز میکنه و خودت هم دقیقا نمیدونی چه غلطی کردی توی این ویدیو. به پیشنهاد میدم توی ویدیوها از تکنیک عکس استفاده کن. یعنی اینجوری که ویدیو داره پلی میشه یه دفعه یه استوری میخوره دارم نشون میدم توی چیز تصویر این مکس میشه بعدش میاد توی کار یکم هم روش زوم کن تا حالت داینامیک بهش بده. تا جای ممکن تاکید میکنم تا جای ممکن از میم تمام صفحه استفاده نکن یا خیلی کم ازش استفاده کن یا اصلا استفاده نکن چون اعتبار ویدیو بستگی به همین داره. یوتیوبرهای خارجی معمولا استفاده نمیکنن. یوتیوبر داخلی هم تصویرشون نیست مجبورن. اگه تازه کاری بهت پیشنهاد میدم همین اول کاری دنبال نگرد و اونا رو به صورت پک شده سکن دانلود کنید و حالا شاید بعدا خودم این پکی ازشون درست کردم اگر درش وسط پروژه میتونی از اون میبینی که توی ذهنت توی سرچ ازش استفاده کنید توی ویدیوهات. خیلی از اینا هر میم ترندیچه رو سریع برو دانلودش کنم توی ویدیوت ازش استفاده کن چون ممکنه بعد از مدت خیلی کوتاهی اون میم دد بشه و کسی دیگه ازش استفاده نکنه ولی تو میتونی بازم ازش استفاده کنی مطابقت کم میشه. یه نکته هم هست سعی کن از اشتباه خود سوژه استفاده کنی. مثلا یه سوتی میده یه خنده عجب غریبی میکنه که دادی میزنه همونه یه سری تغییر توش ایجاد کنیم به عنوان میم توی ویدیوهای بعدی توی ویدیوهای دیگه پروژه‌های دیگه ازش استفاده کنیم. خیلی هم ایزی میتونید
میتونیم یه میمی واسه سینویس خیلی منطقی بذاری یا حتی میتونید دوبلش هم بکنید. کسافت چی داری؟ البته ترجیح بدید روی عکس این کار انجام بدید چون جواب بهتری میده. بعضی وقتا هم هست یوتیوب را از زوم ها و افکت های مختلفی استفاده میکنن، مثلا تصویر تجربه نمیشه یا حالت ریز فرداش که قبلا هم بهتون گفتم از اینا میسازن و همه این تکنیک ها البته توی یوتیوب قبلا از آموزش داده شده و من ترجیح میدم موضوع رو بیشتر از این که هست بازش نکنم برای شما. چقدر به فکر شما؟ خب ایده استفاده از میمون از کجا بیاریم؟ سوال خیلی خوبیه. ایدهشو میتونید توی یوتیوبرهای خارج اونورها مثل وومیم، رادار، ایرانی هم ترزک فکر کنم بد نباشه. میتونی از اینا ایدهاتو بگیری. واسه بینم مثل آخرم اینو بگم توی استفاده از میم ها باید خلاقیت در حد خدا باشه تا بتونی به عنوان ادیتور و حتی برای خودت حرف برای گفتن داشته باشی. لایک، ساب، شیر، کامنت یادت گل منو اذیت نکنید، ریشاشو تر نکنید، بعد من دیگه کسی سمتش نیاد، ریشاشو خوش نکنید، نفسمو قطع نکنید، بارونو خبر نکنید، بعد من اگه دلش تنگ میشه زیاد